وقتی میپرسن که در مذهب ابو حنیفه یا که در مذهب حضرت محمد صلی الله علیه و سلم، در مذهب ابو حنیفه میگوی. ابو حنیفه در مذهب حضرت محمد صلی الله علیه و سلم است. آبروی ابو حنیفه از پیروی آیت حدیث است. تو با این سخنها تو نو آدمای ساده و آدمای بیفهم و اونها را میتونی گمراه کنی. لیکن اون نفرهایی که الحمدلله ابو حنیفه را میشناسند او را از روی پیروی آیت حدیث میشناسند. خدا رحمت کنه ابو حنیفه را میگه اگر سخن مرا در آیت در حدیث چین کرد، اگر نباشد در دیوار بذار پرچه پرچش کرد. برای چی میگه ای گپا؟ برای همین برادرای عزیز و گرامی سخن ابو حنیفه همش آیت همش حدیثه. این است برادرای عزیز مذهب ما و شما. ابو حنیفه را شما میدونین که وقتی که میگه یک ظالم، یک آدمی که منبع درآمد شیرای حرام بود، وقتی میگه دید که دسترخوانش در دریا میگه تکید، تا زمانی که حضرت میگه خودش حیات بود دیگه ماهی نمیخورد. مبادایی که همین ماهی را من میخورم ای همین نان ظالم خوردگی نباشه. این تقوا را بین. ولی در همه آدمایی که برادرای عزیز وقتی من یا قطعی ملاقات کردم، من اینا را دیدگیم، همون نفرهایی که اکل خداشون مقلد نمیگیرن، خداشون اهل حدیث میگیرن، دیگر میگیرن، در او اکل لباس ببین، در او برادر عزیز نشسته ببین، در او طرز گفتار ببین، باور که میگوی اگر دین همی باشه در همون میل محبت پیدا کنه میتونی. پیامبر گرامی را خدای مهربان در قرآن و اینک لعلی خلق عظیم گفت ای محمد تو چه اخلاق زیبا داری. الله در قرآن محمد گفت لو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولی. ای محمد اگر تو زبانی درشت می داشتی مردم در گردت جمع نمیشیدن. این زبان شیرینی تو بود، این اخلاق زیبای تو بود که مردم در گردی تو جمع شدن. میبینی همونا باور کنیم نه در اونا یگان بگیم ظاهری سنتی ندارن، در اونها تقوا را به اصطلاح امروز بگیم سوارکای 380 قد سوارکا که نمیسته. تقوا بالکل وجود ندارد. حتی از زمان اینها اجازت میدادن که بخه چنبا یا مفتی دارن فتوا میتنن اگر همی گیرایی نه بری با انا دشمنای دین اگر بفروشی خدمتی در دین ای. این فریب بی برای 4 تنگه حرام در کیسهاشون زدن یا میبردن در غیر دین گیرایی نمیفروشن. این جمعیت ماشینای پیش خانای پیش در کتایی کدام میکردن یا خدمت دین کستن. یک فتواها دارن، یک مقصد همین ما الحمدلله دادرای از من را برای چقدر تاکیدتون کسیم که این چیزها مهمه دانستنتون در کاره. ولی امروز اینترنت ها پر شدگیه. اینترنت ها را بینین برخلاف مذهب ابو حنیفه فتواها به حد زیاد رفتیسته. ولی دعوا رفتیسته که خداوند در عرش قرار دارد. یکی از مسئله اختلافی که اینها انداختیستند که یگان اهل سنت قبول نداره که خدا در عرش قرار گرفتگیه، نشستگیه. همین را یگان مذهب قبول نداره، یگان عالم سلف صالح پیش ما قبول نداره. این مسئله همینا های یا ایمان زیاد کم میشوه همین را بحث میکنن، یا اینکه بابی توسل وسیله، یا مسئله رفع یدین، یا مسئله آمین. همه این مسئله یک مسئله نیست، در 10 مسئله اینا اختلاف انداختگی. برای همین دیدین که ابو حنیفه را تقوای ابو حنیفه را بید
میگه در تاریخ ابو حنیفه میگه یک گوسفند میگه در بغداد گم شد، در شهر بغداد یک گوسفند گم شد. ابو حنیفه پرسید که همین گوسفند چند سال میگه عمر داره؟ گفتن که انا 7 سال. 7 سال میگه گوشت گوسفند نخورد. مبادا در یگان جا من خوردم اگر یکی از همون گوشتی گوسفند یا اون گمشیده را نخورده باشه. این احتیاط همین. یک مرده که قرض داده است، قرض داده پول، چند وقت حضرت هم میبینه میگریزه، نمیتونه داده، میبینش میگریزه. او دویم در صحبت های ابو حنیفه میشیشته است، از صحبت ها لذت میبرده. وقتی که قرض گرفته است دیگه بیچاره ادا که نمیتونه، میبینش میگریزه. یه روز همین فوق‌العاده میگه در راه آمدن که روبرو میزنن، میگه ای مردک خوب، کجا دایی تو؟ کجا شدی؟ اوی مبلغ گرفتی تو مهلت بیان کردی؟ بگو حضرت هم خیلی مشکلات اومد بالا، نتونستم پولی شما را داده. برای همین یعنی چند جایی ده که من شما را میدیدم دیلم میکشید که برم صحبت گوش کنم. یکی عیبست که مقصد خجالت بدم، من میگریختم ایتا راه ها ده میدیدم میگریختم. ابو حنیفه بسیار آدم بازم این که تقوا داشتن، با تمام مدرسه و تمام مردم ای حساب تجارت بقوت که داشت با دستگیری میکرد. بعد گفت تو کاری من مشکل کردی. اولا گفت قرضی دادگی ما بخشیدم، دویم این وقتی که تا ای دستی من پای در گریز داشتی، من کفارت را باید بتم، من باید تو را کفارت چه بتم. یعنی این وقتی که تا ای دستی من در گریز بودی، یعنی من ترا در یک حالت ناگوار قرار داده بودم، من باید که ترا پرداخت کنم که این وقت تا ای دستی من عذاب کشیدی. برادر عزیز، کی میکنه این کارا؟ کی میکنه؟ این تقواهای حضرت امام ابو حنیفه بود. میگه یک نفر دیگر مبلغ داد، مهلتش آمد دیر کرد، میگه رفت به نزد درش رفت تا احوالش ببینه چی گپه. میگه وقتی آمد میگه در میگه تق تق کرده، روز گرم بود. میگه در همون بیرون در ایستاد، یک کس آمد گفت که برادر عزیز این درخت و تاکی درخت بیز ای افتاده. گفت این درخت گفت همین صاحب خانه، من این مرده که قرض داده گیم، اگر از من در سایه درختش بیستم یکی پرسنت حساب نخوره. نگاه کده من حق ندارم که حتی از سایه درخت همی آدم استفاده برم، زیرا آدم ولی من قرض داره. ولی من در چندین جایها گفتم که یکی از سببهای بچه های ما پیروی از مذهب نکردنشون نشناختن ابو حنیفه. یا اگر ابو حنیفه را بشناسن، اگر با مکتبه بگیم این مردک شناس شوند، با علم این مردک شناس شوند، بعد مقصد خلاصه میبرند که ای ما کاری نادرست کردیم، ما کاری خطا کردیم.